سلام، من علیرضا هستم با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو در ادامه بحثمون در مورد فایروال توی میکروتیک میخوام در مورد چین فوروارد صحبت کنیم. چین فوروارد رو به صورت خلاصه معرفی کردیم، گفتیم این چین موقعی کاربرد داره که ترافیک داره از روتر رد میشه، یعنی نه مبدأ ترافیک و نه مقصد ترافیک روتر هستش. خیلی ممنون میشم اگه ویدیو رو دوست داشتین اون لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. چین فوروارد گفتیم برای ترافیکی هست و برای پکت هایی هست که از روتر عبور میکنن و نه مبدأشون و نه مقصدشون روتر نیستش. به عنوان مثال ما اگه تو شبکمون یک پی سی داشته باشیم که بخواد به یک وبسایتی تو اینترنت دسترسی داشته باشه، این ترافیک میاد از روتر عبور میکنه چون مبدأش اون پی سی هستش و مقصدش یک سروری تو اینترنت هستش. ما اگه بخوایم رولی بنویسیم توی فایروال میکروتیک که بخواد روی ترافیک هایی از این نوع دستکاری انجام بده، محدودیتی ست کنه، باید از چین فوروارد استفاده کنیم. پس عملاً ما وقتی میخوایم روی ترافیکی که مبدأ شبکه داخلی ما هست و مقصدش اینترنت هست محدودیتی ست کنیم، میایم از چین فوروارد استفاده میکنیم. توی روتر میکروتیک هم به این صورت هست که روی این ترافیکی که مبدأ شبکه داخلی باشه و مقصدش اینترنت باشه، به صورت پیش‌فرض هیچ محدودیتی وجود نداره. علتش هم این هست که این وسیله‌ای که ما الان داریم استفاده می‌کنیم یک روتره و وظیفه اصلیش هم مسیریابی هست. این رفتار توی دیوایس هایی که اختصاصاً برای فایروال استفاده میشن فرق میکنه. خیلی از دیوایس هایی که کار اصلیشون فایروالینگ هست به این صورت هست که به صورت پیش‌فرض کل ترافیک بین شبکه داخلی و اینترنت رو بلاک میکنن. شما هر ترافیکی رو که بخواید براش استثناء قائل بشین باید برین رول بنویسین و اون ترافیک رو اصطلاحاً اکسپت یا پرمیتش کنین یا الاودش کنین، در حالی که توی میکروتیک رفتار پیش‌فرض این است که به همه ترافیک ها اجازه میده. شما میتونین برین هر ترافیکی رو که خواستین بلاکش کنین و یا اینکه یک رول بنویسین همه چیز رو بلاک کنه و چون گفتیم رول ها سیکوئنشیال هستن، رول های قبل از این بنویسین که اون ترافیک مد نظر خودتون رو پرمیت کنه و اجازه بده که از روتر عبور کنه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که یک رول بنویسیم روی چین فوروارد که بیاد ترافیک HTTPS رو بلاک کنه. ترافیک HTTPS میدونیم که از پورت 443 TCP استفاده میکنه. یه نکته هم که اینجا وجود داره، شما تا موقعی که پروتکل رو انتخاب نکنین اجازه انتخاب شماره پورت به شما نمیده، چون شماره پورت بدون انتخاب پروتکل TCP یا UDP یا موارد اینطوری معنایی نداره. فقط مراقب باشین یه همچین رولی رو توی محیط پروداکشن شرکتتون یا جایی که دارن از اینترنت استفاده میکنن نزنین، چون دسترسی به همه سایت‌های اینترنتی و خیلی چیزهای دیگر رو قطع میکنه عملا. بعد هم برای اینکه تست کنیم ببینیم رولمون داره درست کار میکنه یا نه، هر سایت اینترنتی مثل google.com رو میتونیم باز کنیم، چون همه اینها دارن از HTTPS استفاده میکنن. اگر رولمون کار کنه ما نباید بتونیم سایت هایی که از HTTPS استفاده میکنن که الان اکثر سایت ها میشه گفت دارن از این پروتکل استفاده میکنن رو باز کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من با وینباکس به روترم وصل میشم، میرم توی IP فایروال. این رولی هست که قبلا نوشته بودیم روی چین اینپوت برای اینکه دسترسی به روترمون رو محدود کنیم به آدرس IP PC خودمون. فقط PC خودمون میتونه از طریق وینباکس وصل بشه به روترمون. حالا این دفعه ما یه رول میخوایم که رو چین فوروارد باشه. من میام روی به علاوه کلیک میکنم، چین رو همین فوروارد میذارم باشه. از من خواسته بود که TCP پورت 443 که HTTPS از اون استفاده میکنه رو کلا دراپش کنم. من پروتکل میام TCP انتخاب میکنم. لیست پروتکل ها اینجا زیاده، شما میتونید هر چی رو خواستین انتخاب کنین. شماره‌اش هم بزنین درسته، TCP IP پروتکل نامبر شماره 6 هستش. و از من خواسته بود دستینیشن پورت رو بذارم 443 که میشه HTTPS. این شد شرط هم چین فوروارد، پروتکل TCP، دستینیشن پورت 443. اکشن رو هم میذارم دراپ. اکشن رو من اگه الان دراپ ست کنم و رو اپلای کلیک کنم این شروع میکنه دراپ کردن. همین الان سیستم من داره سعی میکنه یه سری سایت ها رو باز کنه که نمیتونه و اینجا داره ترافیکش دراپ میشه. از من خواسته بود برای تست گرفتم برم سایت گوگل رو باز کنم. بریم این کار رو انجام بدیم. من مرورگر خودم که فایرفاکس هست رو باز میکنم، توش google.com رو وارد میکنم. هرچقدر مرورگر من سعی میکنه اینجا که گوگل رو باز کنه نمیتونه گوگل رو باز کنه. من اگه الان برم داخل روترم من دارم میبینم این مدام داره اینجا برای من کانتر میندازه، پکت هایی هست که دارن دراپ میشن.
اگر من یه لحظه این رول رو دیزیبلش کنم و دوباره برم داخل مرورگرم، توی مرورگرم اگه نگاه کنم گوگل برای من باز شد. اگه دوباره رفرشش هم بکنم میبینم که گوگل بدون مشکلی داره برای من باز میشه. یه آزمایش دیگه داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که یه رول روی چین فوروارد بنویسیم که پکت های ICMP رو دراپش کنه. بعد خواسته که سایت google.com رو پینگش کنیم، ببینیم میتونیم این سایت رو پینگ کنیم یا نه، و اینکه ببینیم در جواب پینگ به ما چی برگردونده میشه. بعد از اون از ما خواسته که بیایم اکشن رو به جای دراپ بذاریم روی ریجکت. وقتی شما ریجکت بذارین یه سری پیام هم میتونین انتخاب کنیم که حالا با هم دیگه تو آزمایش میبینیم. بعد از اون خواسته که دوباره بیایم google.com رو پینگ کنیم و حالا ببینیم چه پیامی به ما برمیگردونه. یعنی عملا ما تو این آزمایش میخوایم ببینیم که تفاوت دراپ با ریجکت چی هستش. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. این رول قبلی بود که رو چین فوروارد نوشته بودم که TCP 443 رو دراپ کنه. اینو دیزیبلش کردم. میام یه رول جدید می‌نویسم، دوباره چین و فوروارد انتخاب میکنم، تو قسمت پروتکل میرم، پروتکل رو انتخاب میکنم، اینجا ICMP همون پروتکلی هست که پینگ و تریس روت و اینجور موارد ازش استفاده میکنن. اکشن رو هم اینجا میذارم، اولش دراپ، روی اپلای کلیک میکنم که این پنجره میخوام باز باشه همینطور. بعد میرم روی سیستمم کامند پرامپت رو باز میکنم. من کامند پرامپت رو باز میکنم، اینجا مینویسم پینگ google.com. نگاه میکنم برای من آی پیش ریزالو شد که google.com اینه، اما در جواب پینگ هیچی برام نمیاد و اینجا برام ریکوست تایم اوت میزنه. اگه کانترای اینجا رو هم ببینیم، پکت ها و بایت ها داره اضافه میشه، داره پکت های ICMP رو دراپ میکنه. پینگ هم که میاد از پروتکل ICMP استفاده میکنه، پس پکت هاش اینجا دراپ میشه. بعد آزمایش از من خواسته بود اکشن رو برم از دراپ تغییر بدم به ریجکت. من میام اینجا به جای دراپ ریجکت رو انتخاب میکنم. ریجکت فرقش با دراپ اینه که دراپ میاد پکت رو دور میندازه و هیچ پیامی هم به مبدأ پکت نمیده که من این پکت رو دور انداختم و یا علتش چی. اما توی ریجکت فایروال یا هر دیوایسی که پکت رو دور میندازه میاد یک پیام برمیگردونه به سمت مبدأ، میگه من به این علت پکت رو دور انداختم. تو این قسمت پایینی شما میتونید این پیام رو مشخص کنین، نوشته ریجکت with، من میتونم بگم ICMP network unreachable. گزینه‌های دیگه هم دارم، به عنوان مثال ICMP host unreachable. اگه من اینو بذارم رو ICMP host unreachable، روی اپلای کلیک کنم و الان برم دوباره کامند پرامپتمو باز کنم و پینگ google.com رو بگیرم، انتظار دارم که این پیام رو به من برگردونه. بریم این کار رو انجام بدیم. من کامند پرامپت رو باز کردم، دوباره google.com رو پینگ میکنم. این بار اگه نگاه کنین میگه 192.168.2.1 که همین روتر من باشه، داره پکت رو دراپ میکنه عملا، اما یه جواب برگردونه نوشته destination host unreachable. اگر من دوباره برم تو روترم، این دفعه تو قسمت اکشن این پیام ریجکت ویث رو عوض کنم، به جای ICMP host unreachable به عنوان مثال بذارم ICMP network unreachable و رو اپلای کلیک کنم. اگر الان دوباره برم تو کامند پرامپتم، انتظار دارم که پیامی که باش ریجکت میکنه عوض بشه. میام توی کامند پرامپت، یه بار دیگه کامندم رو تکرار میکنم. این دفعه اگه نگاه کنیم میبینیم نوشته destination net unreachable، یعنی network unreachable. همین پیامی که تو روتر ست کردیم و توی ICMP ریجکت برای من برگردوندش. از لحاظ امنیتی میگن دراپ گزینه بهتری نسبت به ریجکت هستش. به عنوان مثال اگه ترافیک مالیشیزی داره سمت شما میاد که شما اونو دارین ریجکتش میکنین یا دراپش میکنین، وقتی شما دراپ میکنین اطلاعات زیادی به فردی که داره پکتش دراپ میشه، به اون اتکری که داره پکتش دراپ میشه نمیرسه. اما با ریجکت شما عملا دارین یه سری اطلاعات بهش میدین. اولا مشخص میکنین که چه دیوایسی با چه آدرس آی پی داره اونو ریجکتش میکنه. اینجا آی پی خورده 192.168.2.1 داره ریجکتش میکنه و علتش هم دارین اینجا مینویسین. اما وقتی دراپ انجام میشه، تشخیص این که کجا و به چه علتی داره این دراپ انجام میشه یه مقدار مشکل تر هستش. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.